Stava قومي يقول سلام استعدشت من جد درو سنر كست تو من أفتو قستيزني شركة جماعة بيشينة شو كست مينغرين درو طرف وطرف غريزة غالف كورس است بزينجي أو كست زينجي مورا مطلب أو كزينجي زيادة مش شو آواز كمشنا ده أي طرف ماي طرف من كست شو مور نشوف إذا مزوات كست مود واري topic كست مور طرف تو فول يكتة بند شايف من جاوش كست زي طرف كمورا أزمني ليك وطرفه ليك أزمني ليك ياو معي يطرف كست ماش مور نشوف معلومني فيديو مش مور نشوف ده ميتن أنا ميتن ماشي شيلر نشوف معلوم شو دي أناش بهر حال ما أفتور كست طرف خوش درم يقلازين استخدام شو أفتور توغم هذا يقريزة درة يطرف كوي وطرف كوي يقريزة درة وزين جاو مور آواز كست معي ما عم استخدام شو يقلازين تركوش نبضافة سترواق كده خانة مور خب بس مور كست طرف یک ریزه تاپیک کست ما می‌خواستم قدر شما بگم تر که ما استعدای مفتور کست می‌خوایم توخ کنم چرکی خوش ما دیگه قدر شما کست یک موضوع را می‌خوایم بگم و او است که یک چیز منی معاشره ما کست مس ریپرزنت میشه خب متأ درباره ازی کلو گفته ایرانیا کست کلو کست پوز داده میشه متأ برای ازی کست کلو ایرانی خالد که مگه برای ازی چیز که میشه خوب ترم در ما او د ذهن کست را ما مطلب دازرگی گفته از نکستم که کلو بلیزی کستم امفسیز مشه بلیزی زور زده مشه گرد برم زی موضوع که تو کن منی مغرب کست فیملی سیستم کستن تر تباش ده دیگه اگر مو نار فالو کنی بزموم کست تباه مشه مطلب یک گپ پارشیلی صحیح ہے مطلب یعنی جزوی طور پر کست مطلب صحیح ہے لیکن یک کلانی سیزی کست مس ریپرزنٹیشن است مطلب ناانصافی است یا مطلب تو یک مسئله را بگیر کست مطلب مترکی است دجایزی که تو پیش کنی که تاریخی پس منظر شی وجوهات شد بگی تو مطلب کست بگیار شما گری تر نگردن شما من ترموشن در نظر از ما کست او غلط بیانی است مطلب یک مطلب تو شاید بیتنی ترویزو بیتنی مغرب را کندیم کنی و شاید تو تر مورال های گراوند انگریزای گپ میزنه تو شاید فیل کنی که یار ما مورلی ما هایم اثر از ناگذار مطلب مورالی چرکی مطلب از لحاظ علمی خطو از ناپسی دیگه از لحاظ اقتصادی پسی از لحاظ تکنولوژی پسی از لحاظ انسان دوستی واقعی مو پسی راست که بگی مطلب بود برای دنیا چیکار نه و برای خودمون چیکار نه دیگه از لحاظ مود باقی تمام میدانا که پسی واحد چیز که منده مطلب مو بگی هر تو فیملی سیستم از نداره بریک داون شو یک پوینت مو پیدا کرده بس بگی رو تو کو مو کسته چرکی مو توال جوائنٹ فیملی سسٹم داره یا مطلب ایکسٹینڈیڈ فیملی مو کست داره بس مطلب ماڈرن والا کست نیوکلیر فیملی کست مو داره بس امزو خاطر کست مو هایر مورال گراوند کست مو داره خوی نال بیل ما مطلب کم ڈیفائن کنم اصل مسئله کست چیز است بیل اول کست ما کم ایکسپلین کنم که مطلب چرکی برای بعض دوستا شاید واضح نباشه که مطلب خوی نه ریفلیکشن سن کست ریفلیکشن افتاو دبني آو كسته كسته وريفلكشن آور وريفلكشن كو بطرف كو است سايزنا بس متى خوب فوتو كسته ريفلكشن چه ترمني ليك جور كده ما مو كسته خوش ماده استادم شو مرب كسته تون بس قدش مو كسته گاو مزن اول باید ديفاين کنه که ما چندن ترم یوز کردن تب نیوکلیر فیملی چیز است که مطلب منش زن شویه بس منش اولادش است و اولادش تا 18 سال کې نشته قدی کاویخ کې جای کې است اور کسته مو نیوکلیر فیملی کسته من ایکسټینډډ فیملی نیم شي که مثلا اجا باکول کسته منش باشه خاله کاکا ماما بعض اوقات بزی مطلب لیمیت نه داره که مطلب تو دیگه چی قضیه ایکسټینډ بنه مطلب تو چی قضیه دور دراز مبری دیگه باز فیملیا کسته صرف د حد اجا باکول است ز مطلب اولادش است نوسگوش است بس بعض اوقات کسته اون ازو کدام ایکسټینډ نه باقی دیگه ایسه فیملی شمس او دیگه ډیپند که مطلب فیملیا چی قضیه استرنګ داره که مطلب اونای جای کېش نه و کلو چیزا که است بلیزو اثر انداز میشه شما منی معاشره خود هم گرد بر توخن مطلب منی زو گازمان که است ایکسټینډ فیملی که است کلان دغه تو منی دیهاتی سیټینګ بورم یا عالم تو منی پاکستان بوری منی یورپ بوری منی چاینا بوری هر ملک تو بوری خو چای که مغرب چای که مشرق هر جای که بوری هر جای که مردما منی دیهاتی سیټینګ میشنه و زمینای مشترک که درن ایکسټینډډ فیملیز نه کلان تو منی مغرب باز جای بور یک کلان حصے یک ویلیج دیہات کسته ایکسټینډډ فیملی آی کزنز است کسته د منی یک جای کی کسته منی خمش ناجا و باکول شي نو سو گوش کسته
میشنه مو خو مطلب از مو عمر از مو کس قضیات نیه دیگه از ما دیگه تو مطلب ما مو دنزی گاست از مو گای کوابی مو کس خدا بیامرز دیگه واجب باکل مو تقریبا مطلب یک کمی سیش کده یک گلان سیش موشید لا نکده دیگه پیش از پیدا پیش از مو یا مطلب مو فول ریزرو دیز از دنیا رفتن دیگه تو عمر از مو کوتاه لیکن هیچ تو مینگرنی کی مطلب آجای مینگرنی مونگا یک آجای دیگر انترودوس نمگی دختر ما بازو کسته یک فول مطلب حساب کن که لیت ایجد عمر خاطر مثلا کسته منی 50 55 چیزام نمگی کسته نوسیم ہے بازور کسته جزیش حساب نه کرتا منی 30s 20s مگی نا کسته بچ اولتای نوسیم است بس تو مطلب 4 5 جنریشن شما یقین کین کی اوش کدام ماوش کدام کی مطلب چند جنریشن کسته دیگ وقت کسته مطلب زندان و ملام شد انگریزار کسته مادر اوگب شمیزدم عمر شد کسته امریکایار مو مثال شمیزدم کی مو مگی مطلب نا اکستندد فیملی نداره یا جوائنت فیملی نداره مسئله ترسته کی منیزی استان کٹھا کلان رول کسته اقتصاد منه مثلا اگر تو منی دیہاتی سیٹنگ چر کی زمین و زمین مردمار باون اقتصاد مردمار قد زمین است پس مشترکه فیملی است لیکن وقت کی یک جای کی امو دیہاتی نظام اقتصاد کست از بین موره خو بس مردما مایگریشن شروع نم تر که آزرگو شروع کرده مطلب یک آزرگو بود منی دیهات لیکن از خاطری جنگا از خاطری فقر از خاطری واقع چیزا کست مردم مهاجرت کدو شروع وقتی که تو مهاجرت شروع دیگه تو منی یک زمین مشترک نه دیگه تو وقتی که منی شهر مای بس مطلب تو که منی شهر مای بزون چی کست تو نیوکلر فیملی کست زیاد میشه نمانی عاشری حاضر میالم که مو گبی اکستندد فیملی اگر تو بور اکثری حاضر میال ماش مورنگونای که منی شهر میشنه اونا نیوکلر فیملی بس منی نیوکلر فیملی مطلب اکستنشن شی صرف ده حد شاید اجا باکل باشه کست ده حد چیزا باشه نام سب منی کویتا کب زیاد خاطر زیست که کویتا کم استیبل منده وچر کی کمیونیتیز مو ریزه مریاباد بروری ریزه جای دیگه و کم مطلب استیبل منده چند سال وری مطلب 20 سال وری مو ناامنی وش کده لیکن حقیقتی است که مطلب از 100 سال زیاد میشه که اونجا فول پرامن منده منی یک ریزه جای تو پرامن منی و تو مشترکه کاروبارا که مردم زیادتر داره مثلا تو اگر مثلا مردم منی کنسترکشن هستن تو میگنی اونا فول یک کلوز ریلیشنشپ منی داره مثلا منی کول ماینینگ یا مطلب منی سرکاری ملازمه هستن یا فر مثال گو منی گو بزنس هست اونا تمام یک دیگه خرکست اکثر مردم هست میشناسه چرا که ریزه جای ریزه کمیونیتی است بس اگر تو آیا امیر تو بگر ولی لیول امریکا بایرو امریکا خانواد مطلب مو مایگریشن که مو کدی آزره که مایگریشن کد مایگریشن آزره اقتصادی اونا مور منی سیستم دیگه فیت میشه اصلا تو ایران مور تو اینوان مزدور کار نه تو خود منی ایران رخ تو اختیارات خو نداره نه بزال تو سوچ کنه وقتی که مغرب مطلب از منی یورپ اینا مهاجرت شروع کرد که اینا د منی نورت امریکا ساوت امریکا منی استرالیا کسته منی نیوزیلند اوری کسته یا منی افریقا وقتی که اینا خود اکسپاند کردن شو کټ کانتیننت امریکا کلان کانتیننت دیگه خو بریزی تو فامیلیا تیت شد چرا که اینا آبادکار بود اینا مرافت نابان کرد و اینا نظام جور کردن پوره ملک جور پوره حکومت جور بلکه برای پوره دنیا کسته نه حکومت شروع کرد و این خام فامیلی کسته تیت میشه مردم چرا که اپورتونیتی ها کست زیاد میشه و تو موری فول قد نو آدم ها کست ملاو میشی قد نو چیزام شی افرادی قوت و قسکم بود که سلیوری خیلی کلان وجیش که نامت داشت خوبی بود که افرادی قوت ضرورت داشت آدم ضرورت داشت دیگه یک زمان که نامت اوپن دور داشت مهاجرا کستر کس بلی کشتی میاد شروال که تو شر سیتیزنشیپ بدی چیزش بدی وجه بود که آدم ضرورت داشت دیگه میالم آدم ضرورت دروش نه که مایگریشن فاس بند نکردن دروازه شر فول مطلب صرف است که ولی های اسکیل آدم ها کست داشت دیگه تو حکومت ورکس بهتری معاشره خود خو میخواه لیکن باوجود امزو شروع کی مطلب امریکا کی اینجا مادت مطلب شما گب زمر گوش نکن بون گب ریسرچرار کنیم بور کس کم دوارش بخوان اگر شما میخوای بگین ما برش مکست رفرنس میدم اگر اگه کس میخوای خوش و قزم سوال شر رای کنه ما کست لینک آش کست راییم مطلب اگر چیزام شد تایمزی ویدیو کست میدم منای که ریسرچ شده دواری زیاد تنی که مثلا ما از جیب ها گو کست ما کست برو در کداش شما درو مگم یک بس که دیگه ریسرچ شده دوارش کست گفته شده که وقتی که امریکا شروع که عادت چرا که اینا تکنولوژیکلی خیلی ادوانس نبودن چرا که بلی زمینه بودن مشترکه او زمان اکستندد فامیلی ها بودن مردم اکستندد فامیلی امی تر یک دیهات کست آجا کاکا خاله ماما کاکا تمام تر ریزه کست میالم یک کلانی سیش تبال منده لیکن وقتی که دمنی امریکا اندستریالایزیشن شروع میشه
اندستریالایز که شروع میشه باز اندستریز که موستلی منی سیتی بوده نه باز امزو خاطر چرکی زمینداری کم سخت است تو فول تایم میگره پورا فیملی منش انوالو میشه ریترن چی کمه مطلب اکونومیک ریترن چی کمه باز امزو خاطر وقتی که تو دمنی اندستریز موری حتی که تو اول نه اینج کس انتری لیول جاب مگم مثلا لو لیول که مومگی انتری لیول جاباش هم کس اندستری پیسش بسیار زیاد است خاطر بچاو دختروی نوجوان بریزی که مثلا اون های سکول ختم کرده بریزی که نو اپورتونتی بگیرن بزنا روح خور طرف شارع کردن من اندستری چر که جاب بدن بز مردم روح خور که طرف مونه دیگه پشت اپورتونتی بزنا از من اکستندد فامیلی خبرو بدم شه موضوع چیکار میشه که نیوکلیر فامیلی کسته مردم اجار میشه مطلب زن شوی مطلب دختر بچه که گوجه امیلام شه نارسی کردن نیوکلیر فامیلی امریکا بسیار استرانگ بوده حتی که تا 70s 80s رکسته بسیار استرانگ بوده کسته پورا بنیاد رکسته مطلب وقت که نه مطلب کولد وار که مطلب خلاف روسیه چیزام کرد مطلب اینا یک دونه پیکچرای خمیر میداد که مثلا یک زن شیر نشون میده که مثلا خانه آمریکایی رو نشون میده پس پشت انتلانی سوز رو نشون میده دن گاڑی شاینی گاڑی رو نشون میده زن شی باز اولاتش خوش خنده کسته فوتواش کسته میگرفت اونا کسته پیش میکرد برای که اپیل کنه اون ملکایی که مطلب میخواستن منی کمونیسم برو نار اپیل کنه که تو که مطلب اینی فیسی کپیتالیسم است اینی فیسی امریکن لایف است اونا اور د عنوانی پروموشن کسته نیوکلیر فامیلی کسته کامیابی شرکت نشون میده لیکن مسئله ای است نیوکلیر فامیلی چرا میده شد خب شما رو گفتم که چرا اکستندد فامیلی میده شد خاطر از اینکه اندستریز ما نو اپورتونتیز مردم است پشت نو اپورتونتیز رفت اون چی کسته پس یه اخلاقی بریک داون نیه تو یه اکونومیکال است ما این گبران کسته میخوام بلیشم فیسیس کنم و بزنال بزو چی کار میشه که یک زمان که امریکا وقتی که چاینا چیزی خسته که جور منه اینا پشت چیپ لیبر که میگشتن امریکا از منی اندستریال والا از منی پرودکشن والا کسته د منی چیز ماین د منی سرویس اکانومی ماین بزنال مثلا اگر تو یک اندستری فر مثال اگر تو مثلا منی کار کمپانی تو که بود انتری لیول شم کسته پیش خوب بوده لیکن وقتی که تو منی سرویس اکانومی مای مثلا تو مورد منی هتل کار نه دیگه و خو مطلب چی کار میشه که منی سرویس اکانومی انتری لیول رکسته فول پی تر لو میشه بنفیتس تر کم میشه و جاب سکیوریتی کم میشه دیگه جاب سکیوریتی از خاطر دی چر که ریزه بیزنس هایی که منی سرویس اکانومی کلو از بین مور اندستریز که موشن اندستریز استیبل موستلی پیش اندستریز که زیاد پیسه استیبل و قانون دارن خود رول دارن کارپوریت لا که زیاد تر منی سرویس اکانومی لایف بیزنس ها بسیار شورت میشه اما دنیاش کسته گیتا میشه گی بال میشه کلو فیلیر کسته منش چانسز است بزونا کسته ماکسیمم پروفیت کسته بلش زنم خاطر سرویس اکانومی اقتصاد کسته لو منه خب وقتی که اقتصاد لو میشه بس پریشانی هم منی خانه کسته زیاد میشه اینکم که کم میشه و او کسته کرایسیس بلی نیوکلیر فامیلی میشه خو اینا ما میخوایم بلی اهم گفتم چرا که ما تا منی درختا ما کم دارک میشه شاید ویدیوز ما کسته اینجا کم دارک شنه خب موری طرفی گپ کسته خب بس اینالی وقتی که تو منی مطلب یک زمانی که فاینانشل تربل باشه خب وقتی که مطلب معاشره از منی فاینانشل تربل که درو تیر میشه خب او زمان اکستندد فامیلی بسیار کار آمده چرا بسیار کار آمده از خاطر ازی بسیار کار آمده که تو همیشه هلپ داره هلپ کسته تو خونه مطلب فامیلی که است خب اگر مثلا یک زن شوی است و نه صرف کار خانه داره باید دو کسته اولاد کنه باز خاطر خود خبر که از من پرگننسی مورا چایلد برث مورا بازو اولاد تار تو کلان کدو شی تعلیم شی مشی او فول تایم جاب بری دیگه نان پخته کدو مشی خانه رو مینتین کدو مشی فامیلی ریلیټیوز را دوستاره انټرټین کدو مشی مینتین کدو مشی سوشل ایونت تور منی نه صرف نه کاست داره بلکه اونا کسته انسانی وقت و انرژی و چیزام کسته است تو میخواه باز امزو خاطر کسته اگر تو نیوکلیر فامیلی منی نیوکلیر فامیلی چرک یک زن زای شوی نه صرف زن شوی یک دیگه خور خیال کردنی است بلکه اونا رفتنی کار کردنی اینکم هم کردنی اینکم خود برو جاب فول تایم جاب مای تو مندم شد دیگه دیماندینگ بس تو که د خانه بای بس تو کسته یک دیگه هم خیال چ ویلی بس تو خانه رو مینتین کنی بس تو ولتا هم کنی بس از غول کسته تو پرگننسی و چایلد برث و بس اولاد سنبال کدو و اسکولینگ شی چیزای شی دوستا هم انټرټین کو بس تو کل لوډ زیات وقتی که تو فاینانشلی سکیور بدی وقتی که مطلب معاشره من خوشحالی موره بس نه چیکار
کی تولز دیگه بس تو سرویسز گرفته میتونی یک گلوگ مسئله خور کست قد پیسه حل میتونه مثلا اولادای خورتو میتونه برای رای کنی نیوکلر فیملی هم ترکمنی امریکای خودتو میتونه گو کس بای خانه تور کوکینگ تور کنه صفای تور کنه اولادای تور سنبال کنه برای تعلیم تو میتونه هایر کنی برای هر مسئله خودتو میتونه سولوشن بخری لیکن اگر تو منی فاینانشل رفتی بس تو باید خود تا کار کنی بس اگر تو اکستندد فیملی یک گلوگ از این سرویس ها کست تو فری میلام شد دوران چایلد برد کسته بجاج که دکتر نرس باشه اکستندد فیملی کسته برای تو مایا کارای خاندار کسته هلپ منه چایلد منه تعلیم اولادای تو چیزام شه دوستا انترتینمنت شی منش ندیست شی مشه خانه مینتیننس شی کسته تو دیست میده فاینانشل گوت ان ترابل شدی بلاخ پینت نیستی هلپ مایا برای تو بعض اوقات تو شاید رنت فری بوری چک تو اکستندد فیملی موره میتونه منی خانه بابی خواشی کیخ باشی خوار باشی برار باشی اکستندد فیملی دیگه تو مثلا کست خوراک لیاز کست تور هلپ شنه سایت کالا لیاز هلپ شنه مطلب وقتی که یک معاشره زمانی اینکم شی کامه یا زمانی فاینانشل تربل مورا اکستندد فیملی کست بسیار کلان سپورت سیستم لیکن وقتی که یک معاشره لیکن چرا که اکستندد فیملی بس خود مثلا مسائل داره مثلا تو پرایوسی نداره خامخا دیگه اگر دیگه مردم بریز تو خو بس تم باید بریز نکنی بس تم باید اگر تو چک پارت از اکستندد فیملی بس اگر گو کس من چایلد برت موره یا فاینانشل تربل موره یا مثلا گو مسئله دیگه که تو درخت تو باید از هلپ بوری دیگه هم تا که اون اتر سپورت نکتم باید نه کسی سپورت کنی باز امروز خاطر مردم ها کس تایر کم دیگه وقتی که فاینانشل که چیزا میشه مردم ها که منش سیتیز که موره نیوکلر فیملی کس مردم ها پریفر نه نوجوان نسل کس ما درو کس گپ میزنم لیکن مسئله ای است که اکانومی همیشه انتر گروث انتر انزیالانیه انتر سموت نیه ایتنی که مثلا تو بگی خوب مثلا نیوکلر فیملی باز چرا که من نیوکلر فیملی که تو جور نی تو باید کریر خو جور کنی دیگه خو کریر تو تایم میگیره تو لیت آرسیا میشه باز وقت کسته باز وقتی که تو منی سرویس اکانومی مور وقتی که فاینانشل تربل میشه باز وقتی که اینکم میشه وقتی که جنجال میشه نه صرف لیت آرسیا میشه باز شرع طلاق هم زیاد میشه باز اونو کسته اولنا بریک داون کار کی مطلب چیزا میشه واس خاطر اقتصادی بد مطلب یک نو نه میگم اقتصاد بد بلکه یک نو شیپ اقتصاد که سرویس اکانومی او کسته نیوکلر فیملی ار کسته میده کدو کسته شروع کرد دیگه وقتی که تو دیورس هم میشه باز اولاد خو مثلا اگر اونا که اولاد دجایش منده خو باز سینگل پیرنتس دیگه مسئله شروع میشه باز سینگل پیرنتس که بعض وقت باز آرسیا میشه باز فیل میشه باز چیزا میشه خو تو اون که مطلب تو هزار نو اقسامی معاشرتی خرابیا کسته قچ کسته مایا پس همزو خاطر کسته انالیسیس نیست که مگه تو کو وقتی که اکانومی اگر انتر سیده گرو کنه تو سعی که تو مگیار اکستندد فیملی تو ریزه کو تو نیوکلر فیملی جور شی نیوکلر فیملی تمام کسته خوش درم شی چر که تو سرویسز خریده میتنه بس زن شور کسته پرایوسی ملام شه بس نه خوب تیر میتنه مطلب زیاد تایم قد دیخ داده میتنه ولا تا هر کسته داده میتنه مطلب یک کانسپت دیگه مطلب یک حساب کنو که یک سهولت تایپ کسته برای مردم کسته گفتم شد بس دیگه تو اکستندد فیملی خو مطلب ایزه که مطلب تو مطلب ویکندز ملاو شو یا چیزا شو مردم مطلب پرفرنس کسته ماتور درو گب میزنه که مطلب شیپی اکانومی کسته که دادم شد که مگه دیار منیزی پرایوسی زیاد است دوستی ها رشته داریا کسته بهتر کسته موشه چرا که تو خالی مطلب خوب تیما کسته ملیخ مشام چه مطلب اگر گو کټای شو شد باز مردم برای هلپ تام کسته ما اینکه که مطلب مسلسل یک جای کی است مطلب خود خبر که پرایوسی شوی است و از خاطر اونی دیخ کسته یا مطلب ولاتای ریزه من یک دیخ کسته خو شما خبرن دیگه شور که ما چی برای شما کسته گفته بو تو تمام امزی پوینتر که مستمو کپش زدی که مطلب فیملی سیستم که مدشته و از خاطر اخلاقی خرابی نشده مردم هم خاطر ما مطلب نمیگم که مطلب مس ریپرزنت بریز ممشه میشه که مطلب نام از خاطر معاشره از خاطر اخلاقی بی‌راهروی کسته کارام شه یک کلان حصه مردم مذهبی هست و در مذهب خو فالونه و بسیار استرانگ فالونه اکثر مردم شاید تا که تو اینجا نه فیزیکلی تو شاید رو نگن خب مطلب من تی وی که تو میگن من معاشره تو که میگردی خو مطلب یک ریزه حصه از ما رو مگر تو مثلا سوشال میدیا ازرم تو کنم بیار معاشره از تباشته تر خونی نه خو یک ریزه حصه معاشره در هر جای است که مطلب کست کم اخلاقی بی‌راهروی مونه من اوغو مسته من بلوچ مسته من پنجابی مسته من انگریزم مسته من ایرانی مسته من عراقی مسته هر قوم که تو کنه منش
مردم هست که اخلاقی بی‌راهرویمون مطابق رولز و معاشره کست در اینجا است در اونجا است دیگه خو حافظ کست من گپ مای کی از خاطر اخلاقی بی‌راهروی نیه از خاطر معاشی است معاشی تبدیلیات من یک معاشره که ماد و کست این ترموش پس ما مین پوینت که ما گپ میزنم که مطلب شما گفته میتونن که اکستندد فامیلی که است نیوکلیر فامیلی مطلب برای نوجوان نسل که است زیادتر ما خوش داره که مطلب چیزا باشه نیوکلیر فامیلی داشته باشه اکستندد فامیلی مردم پرایوسی والا ایشو میشه جګړه و فساد منی چیزا میشه مردم چیزا نمونه لیکن مسئله ترسته که اقتصاد همیشه انتر گرو نم نهایی اقتصاد که است همیشه انتر تام شه بال میشه خب بال میشه خوب میشه بزیاد تام شه چانک فاینانشل تربل ما فاینانشل تربل د صورت معاشره د کلان لیول د منی چیزا لیول ما و بعض اوقات فامیلی هم فیس منه بعض اوقات ایندیویدوالز هم کسته فیس منه همیشه کسته تو دمنی خوب شیپ خونی بعض اوقات صحت تو خراب میشه بعض اوقات گو غلط فاینانشل دیسیژن کسته گرفته میشه دیگه اینی چیزا کسته بعض اوقات بیزنس ها ناکام میشه دیگه بعض اوقات اپورتونتی از پیش تو موره خوی ترسته که کرایسیس ما هم منی معاشره کرایسیس ما فاینانشل هم منی فامیلی میتونه باید هم در صورت ایندیویدوال ما میتونه کن خو امروز ما صحتمند واکنم ما گفته نمیتونم صبح ما گفته نمیتونم 10 سال بعد تو نمیتونی پردیکت کنی 25 سال بعد کس مثلا خاطر اگر تو بلی نیوکلیر فامیلی که تو لاینی وقتی که کرایسیس ما نیوکلیر فامیلی نداره تولز نداره ریسورسز وسایل نداره که قد فاینانشل یا مثلا قد گو دنه تر کرایسیس که موشه قد زو کرایسیس که تو مقابله کنه امزو خاطر نیوکلیر فامیلیز که وقتی که معاشی مسائل ما وقتی که کرایسیس ما نیوکلیر فامیلیز استان زیاد هرت میشه و نمو کلانترین وجه دیسترکشن تباهی نیوکلیر فامیلیز است اکستندد فامیلی باوجود خامی و خرابی‌های که میتونه داشته باشه جنجالا و چیزایی که میتونه داشته باشه تو یک سکیوریتی میده د ترم ازی که تو اولاد سنبال کنی فامیلی تو سکیور نه اولادای تو سکیور نه ریلیشنشیپ های تو سکیور نه اقتصاد تو سکیور نه امزو خاطر باوجود خامی و خرابی های کسته که مثلا ما نمیگم که نداره اکستندد فامیلی کسته یک کلان سکیوریتی یک کلان انشورنس است اگرچه دوره که اقتصاد تو خوبه شاید تو پریفر کنی طرف نیوکلیر چیزا کسته لیکن تو باید کلکولیت کنی که این کرایسیس ما امزو خاطر اکستندد فامیلی بسیار خوبه و ما کسته پروموت نمیدونم که مثلا ما از گردیخ بدارم دارم مثلا از جیب کسته برو بدارم از کوریخ برو بدارم نه یک گوسته که بنیادش کسته بلی ریسرچ است که مردمایی که در صورت گروپ زندگی نه جانورایی که در صورت گروپ زندگی نه چای که مرچه چای که زنبوره چای که انسان ها دیگه اونا کسته کامیاب گروپ هستن سوشل گروپس کسته امزو خاطر ما اکستندد فامیلی کسته ما پریفر نه و ما کسته حاضر مگم مطلب پیغام از برای نوجوان نسل است که اگر یک دور اقتصاد چون خوبه چای اقتصاد توی مهاجرت آماده ده یک نو ملک آمادن یک چیز آمادن برای شما نیوکلیر فامیلی شاید اپیل کنه آن اپیلینگ است خوب شاید معلوم شده لیکن او است که اگر شما چوز کردنی باشین اکستندد فامیلی قبل نیوکلیر فامیلی اگر شما چوز کردین داشتن باشه که چوایس شما میتونه شما هرت کنه اگر شما هرت نکنه اولادای شما میتونه هرت کنه هم بله تعلیم شی هم بله تربیت شی هم بله اقتصاد شی بله کلو چیزاش میتونه چرا که تو گفتن میتونه کرایسیس کیم و اکستندد فامیلی یک سکیوریتی است برای چیزا که است خو این یک هیستوری امریکا بود یک سبق بود که از من چیزا که است که ما شما بگم که اخلاقی خرابی بنیاد از چیزانی اقتصادی است باید مسئله ای حل دیفاین شنه و گفتش نه تا طریقه پیش مردم که است گفتش نه خب دوستا کس گپ از ما کس ختم شد پیش ما کس دادن سگم در ما خاطو قصه خبری واقع ما ویدیو خمیش کس بند منم روز شما خوش تشکر